بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. به درس دیگری برنامه اکسل خوش آمدید. در درس آموزشی کار میکنیم تنظیمات بخش کندیشنال فارمتینگ. بریم به جزئیات کندیشنال فارمتینگ. خب در قدم نخست میریم لیستی از قیمت‌های خود انتخاب میکنیم. در کندیشنال فارمتینگ میریم سوی نیو رول. در نیو رول گزینه اول شروع میکنیم بخیر فرمت all says based on their value. نظر به قیمت خودش با شما دیزاین بده، پس این گزینه باید فعال باشه و در فرمت استایل تو کل اسکیل فعال میسازم و هدف اساسی ما همین لیست است که باتون یاد بدم. به فعل لوئست ولیو و هایست ولیو رو ما سلکت کردیم و فقط رنگش رو تغییر میدم. با کمترین قیمت خود رنگ سرخ میگیرم و بزرگترین قیمت خود رنگ سبز میگیرم. لوئست کمترین، هایست بزرگترین قیمت. پس ببینید کوچکترین قیمت ما رنگ سرخ میشه و بزرگترین قیمت ما رنگ سبز میشه و هر قیمتی که بین کوچکترین و بزرگترین قرار داره رنگ های هست بین سرخ و سبز. اما یک چیز متوجه باشین، اگه قیمت بزرگتر شما مثلا 1000 شد پس کلش رنگ سرخ شده میتونه، پس این احتمال وجود داره که تغییر بخوره قیمت ها. اما رسوی نمبر میرسیم و در نمبر یا چیزی که ما در مکاتب داریم امتحان ما میگیم که کسی که فرض مثال 60 برده و کمتر از 60 برده کلش ناکام هست و با کسی که بزرگتر از 60 برده کلش کامیاب هست. پس چطور اینو مشخص کنیم یا قیمت مشخص نشته کنیم؟ در این صورت میریم توی کندیشنال فارمتینگ در نیو رولز و این دفعه در تایپ انتخاب میکنیم نمبر، چون من میخوام یک قیمت مشخصی بنویسم و در اینجا من نشته میکنم 59. هر کسی که 59 برد من دیر پاک کنم 59 نشته کنم و رنگ سرخ مطلق باش میتم و در اینجا من نشته میکنم 70 و هر کسی که از 70 به بالا بود طبعا کامیاب هست و مشکل رخ نمیده و اوکی درش میکنم و شما ببینید که رنگ 40 و 60 بسیار رنگ سرخ و تیز هستن و حال هر قیمتی که بزرگتر از 70 باشه رنگ سبز میشه و اگر 1000 هم نشته کنیم یک صفر از پیش اشتباه اضافه هم شود فرقی نمیکنه چون قیمتش مشخص شد. میرسیم سوی بخش فیصدی. میرسیم در پرسنتیج یا فیصدی چگونه اجرا میشه. اینم تقریبا هست و لوئست ولیو رو کار میکنه اما با یک تفاوت خاصه. در این قسمت ما شما میگیریم پرسنت یا فیصدی. و در فیصدی همچنین ما اینجا انتخاب میگیریم رنگ سبز و رنگ سبز بلکه رنگ سرخ بگیریم چون کوچکترش رنگ سرخ باشه و بزرگترش رنگ سبز باشه. خطر یا فایده. و حال در فیصدی من میخوام مشخص کنم کسی که فرض مثال 40% پوره کرده باشه رنگ سرخ باشه یا از کمتر و هر کسی که 80% حداقل پوره کرده باشه رنگ سبز و من بیاد. این بر اساس فیصدی اجرا میشه اینجا و حال بزرگترین قیمت ما در اساس فیصدی قرار میره، یعنی هر قیمت با بزرگترین قیمت بررسی میشه. 100 نشته کردیم پس 40% 40 میشه، 50% 50 میشه. اگر اینجا ما 200 نشته کنم همتون میفهمید که نیم 200 هست 100، پس حتی که 100 هم در ناکامی هست و اگر نشته کنم 150 شما میفهمید که از نیم بالاتر هست پس رنگ سبز میشه. پس اینجا ما فیصد در نظر میگیریم. میرسیم سوی بخش فرموله. آیا میشه که ما به عوض از اینکه لوئست و هایست ولیو رو هر دفعه مشخص کنیم بلکه دمی خود اکسل اینجا تایپ کنیم و خود به خود اینجا رنگ بگیره؟ این امکان پذیر هست. در این صورت لیست ما سلکت میکنم و در پایین لوئست و هایست ولیو خود مشخص میکنم. به می دلیل دو خانه رو ما باید دیزاین بدم. با کمک بخش باردر ما میگیرم فقط آوتساید باردر و از خود شارتکت هم داره. کسی که شارتکت میخواین باز کنترل شیفت و 7 فشار بدین این دیزاین مستقل اجرا میشه و دیگه من نشته میکنم لو و های نشته میکنم و حال در لو و های من اینجا لیست سلکت کنم و میرم سوی کندیشنال فارمتینگ سوی نیو رولز و از اینجا من فرموله سلکت میکنم و حالا که من فرموله سلکت کردم من بخش ولیو فعال میشه. فقط من کلیک ماوس میکنم میگم لو ولیو از این خانه بگیر و ماکسیمم یا های ولیو از این خانه بگیر و اوکی درش میکنم. و فعلا های ولیو هم صفر است و لو ولیو هم صفر است فهمیده نمیشه. من که من رنگ از این تغییر بدم پس با خود تغییر رنگ دوباره نیو ولیو نمیرم بلکه منیج رولز میرم در ادیت رولز اینو باید تغییر بدم. باز هم رنگ سرخ و رنگ سبز سلکت میکنم تا خوبتر بیاموزم و اوکی کنم. حال لوئست ولیو امکان داره من نشته کنم 40 و در هایست ولیو من نشته کنم 100 و حال ببینین آیسا رنگ دیگه اپلای میشه و میشه ما بگیم هایست ولیو باید 90 باشه دقیقاً و لوئست ولیو ما امکان داره 30 باید باشه
پس مثلی است که من همراه کندیشنال فارمتینگ بازی میکنم. من میتونم 0 بتمشه و روز ما بیخی تغییر کنم نظر به از قیمت. ما شما میتونیم که یک فرمول مغلق‌تر هم استفاده کنیم. زیاد هم مغلقش نمیکنیم اما کمتر استفاده کنیم. مقدار سلول ما قبلا رنگ سفید دادم تا معلومات کمتر ببینن. حال ما این کارم میکنم. فرض مثال ما دیگه دو شاگرد به طور نمونه نمایش میتم. میگم که کسی که حاضریش از فرض از حاضری 10 برده، از کارخانگی برده 5 نمره برده، حداقل در کلاس ورک فرض ما میتم 5 نمره. با کمترین کمک که به کسی میکنم به این مقدار هست. در امتحان فرض ما 10 نمره کمک میشم، در اخلاقش ما کمک نمیشم و مجموع از قیمت چقدر میشه. شما میتونین آلت مسائل درج کنین، انتر درج کنین، چقدر میشه مثلا سی. اما در قسمت شاگرد لایق در امتحان هم باید نمره بخواد بگیره. فرض از جام باز من شروع میکنم 20 نمره از حاضری، از کارخانگی فرض 20 باش میتم، از کار صنفی هم 20 نمره، از امتحان هم 20 نمره و اخلاق خوبتر داشت 20 نمره و شما میفهمید که مجموعاً چند میشه 100 نمره میشه. اما به عوض از اینکه ما فرمولی جنشتر کنم با کمک آلت مساوی، ما این فرمول داخل خود کندیشنال فارمتینگ میخوام مشخص کنم. ببینید چگونه میشه. لیست انتخاب میکنم، باز هم میرم سوی منیج روز، میرم سوی ادیت روز و حال در بخش فرمول باید دیگه سم نشته کنم. چگونه؟ مساوی سم قوس باز میکنم و حال میرم در سوی سلکشن. اول لیزی استودنت خود سلکت میکنم تا بیهیویرش انتخاب کردم، قوس بسته میکنم، یک فرمول هم شد. فرمول بعدی خود هم نشته میکنم مساوی سم و لیست خود انتخاب میکنم تا این قسمت خود صد نگیرین و حال اوکی رو درج کنم و حال اوکی. و حال امکان داره که از پیش اشتباه ها رو خدا داده باشه. شاگرد تنبل چرا تنبل از بخاطر که نمیاد صفر، پس امکان داره 0 بوده باشه و لو از ولی ما چی میشه 20 میشه اینجا. و امکان داره که ما بگیم که ما شاگرد لایق داریم اما متاسفانه امتحان نداده بود، ما ایره 0 بتیم. حال ببینیم که آیسیس دیگه هاشم رنگ سبز میشه، یعنی کسی که 80 هم برده شاگرد لایق هست. و فرض مثلا میتونم در بیهیویر برزی 5 نمره بتم یا باش بگیم که در اگزام خیلی خوب کار کرد 20 نمره. و حال ببینیم که رنگی که کمترین قیمت است او تیزتر شده میده. و حال فرض مثلا ما دیگه نشته کنم در اتندنس سی نشته کنم، حال ببینیم که 70 هم یکم رنگش تغییر خورده و اگر از این قسمت میره کم کنم فاز نشته کنم ده و حال شما میبینید که رنگ سبز بیشتر میشه. یعنی میتونیم که شروع و ختم از زیر نظر به یک فرمول کار کنیم. مثلا اگه دیگه نشته کنم 20 و 20 دیگر و دیگه هاشم رنگ سرخ میشه، چرا که مجموعه قیمت بزرگتر ما 100 هست و کمترین قیمت ما 65 هست. پس این بود بخش کندیشنال فارمتینگ با 4 گزینه‌ای که فعلا کار کردیم. در درس بعدی میخوام یادتون بدم فرق بین پرسنت و پرسنتایل چی است. امیدوار هستم چیزی که دیدن آموخته باشین، موفق باشین. لایک و سابسکرایب